به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. طلا 11,197,000 تومانه. ریسک ریواردش جذابه. قیمت ارز با ارزشش روی 112,000 تومان. امروز دوشنبه 26 آبان 1404 ساعت 2:23 یکیه، یعنی ارزش با قیمتش یکیه. اونس جهانی طلا هم امروز باز شده 4076 دلاره. نقره تقریبا 51 دلار هستش، 50 دلار 90 سنت شده و ریسک ریوارد هم نقره جذابه هم طلا. طلا رو اگر بخواید توی حراجی ثبت نام بکنید به سلامتی، اختلافش یه مقدار با بازار آزاد زیر 5% کمه و اینکه نکته جالبش هم این هستش که سکه هایی که بانک مرکزی تحویل میده بورس کالا نمیپذیره. یعنی از نظر بورس کالا که میخواد گواهی سکه رو صادر بکنه برای شما، مورد پذیرشش نیستش. شما زمانی که سکه داری میتونی بری انبار بورس کالا، سکه رو تحویل بدی، گواهی سپردهش رو بگیری بیاری اینجا معامله کنی. اما اون سکه‌ای که شما ثبت نام میکنید اخیراً رو بورس کالا اینو نمیپذیره. حالا چرا و به چه صورتی هستش نمیدونم و نمیخوامم بدونم. ولی جهت استحضار عرض میکنم، شما تو بستر بورس کالا میتونی گواهی سپرده شمش طلا سرمایه گذاری بکنید که حالا صندوق طلا میتونه جذابتر باشه، به خاطر اینکه اینها یه هزینه انبارداری دارن و یه مقدار ارزش معاملاتشون کمه. الان 445 میلیارد تومان معامله شده. همچنین شما میتونید شمش نقره هم اینجا معامله بکنیم. بچه‌هایی که تو شهرستان هستن خرید و فروش نقره براشون سخت بوده و دوست داشتن سرمایه گذاری بکنن، گواهی سپرده نقره تا سررسید 1 اسفند 1410 25% کارمزدشه. گواهیشو میگیری، تحویل هم نمیخواد بگیری، ولی بخوای تحویل بگیری 10% ارزش افزوده داره. هزینه انبارداریش هم 22 ریال هستش به صورت روزانه. 22 ریال برای روزانه، یعنی مثلا اگر 1000 تا گواهی بگیری میشه 22,000 تومان، ماهانه میشه 660,000 تومان، سالی میشه 7,900,000. تقریبا به قیمت امروز نقره سالی 4% هزینه انبار داریش هستش که از نظر بنده میارزه، چون نقره خیلی سنگینه. مثلا شما 50 کیلو بخوای بخری جابجا کنی به صندوق امانات بانک، تقریبا 500 میلیون تومان عمل گردن و عمل ستون فقرات افتادی. چون بسیار بسیار سنگینه. بنابراین این 40 میلیون تومان یا 4% ارزششو داره. شما همچنین میتوانید در بازار مالی غیر بخرید که حالا به چه کاری میاد نمیدونم. پیوسته مس کاتود هم میتونی بخری. کاتود مس هم خیلی جالبه، میتونید سرمایه گذاری بکنیم. خلاصه این ابزارهای نوین سرمایه گذاری رو طلا و نقره به صورت آنلاینه که مزیتش این هستش که خب کارمزدش کمه، ریسک نگهداری نداره، مالکیت بالایی داره و معافیت مالیاتی هم داره. از ماه دیگه معاملات طلا به صورت فیزیکی یک مقداری شاید مشکل تر بشه، البته که بنده اعتقاد دارم بخواد بازار بسترش رو مهیا بکنه تا به صورت عملیاتی این اتفاق بیفته قطعا زمان بره. اما بازار ما بازاری هستش که سقف تاریخی قبلیش رو رسیده، الان یه مقداری پایینتر از اون وایستاده. این هفته بازار خوبی بوده نسبت به هفته گذشته. بازار بهتری رو شما نازنینان شاهد بودید و اوضاع بهتری بوده. امروز و دیروز تقریبا 10,000 میلیارد تومان ارزش معاملات بوده. قدرت سرانه خرید پایین بوده، تعداد خریدار هم بد نبوده. سرانه خرید پایین بوده این هفته پیش ارزش معاملات هم افت پیدا کرد. اما چرا بازار این هفته بهتر از هفته پیشه؟ چون اخبار مثبت پیرامون صنایع خوب منتشر شده. گفتن آقا مثلا برای پالایشی‌ها تخفیف خرید نفت خامشون رعایت بشه، اعمال بشه. خب پالایشی‌ها دیروز امروز سنتیمنت خوب داشتن که وضعیت خیلی خوبی دارن معامله میشن، یعنی احتمالی که حسابرسی شده با نشده یکی بیاد زیاده. خب این خیلی خوبه. برای پتروشیمیا گفتن آقا نرخ خوراک ما می‌خوایم تعدیل بکنیم. خب خیلی خبر مثبتیه، مخصوصا پتروشیمیای پیر شده، تا شده، دلار تا شده یا سلا تا شده. خب اوضاع میتونه براشون بهتر بکنه. برای متانولیا داره اخبارش میچرخه که تصمیم خوب بخوایم بگیریم. فولادیا برن تو بازار توافقی عرضه بکنن ارزشونو. ببین بازار رو خبر مثبت پیرامون صنایع سنتیمنت خوب داره، اما مقداری ارزش معاملاتش کاهش پیدا کرده و مقداری ریسک ریوارد سرمایه گذاری کاهش پیدا کرده. اما به صورت کلی این بازاری که الان به سقف تاریخی ریالی خودش حداقل میتونیم بگیم یا عدد شاخصه قبلی این درست‌تره رسیده، این به خاطر یه سری شرکت و صنایع بوده
یعنی شما در حال حاضر یه سری صنایع و شرکت‌ها تو بازار بورس می‌بینید که نسبت به سقف تاریخیشون 50% فاصله دارن. الان شما صندوق اهرمیا رو اگر برید ملاحظه بکنید نسبت به سقفشون فاصله دارن، در صورتی که شاخص تو سقفشه. مثلا میاریم بزرگترینشون رو ببینیم چه خبره. الان مثلا اهرم سقف تاریخی 3300 تومان بود، الان 2500 تومانه. یعنی نسبت به سقفش 25% پایین‌تره. پس هر کسی اهرم بگیره بده بلند مدت رسما داره تا میشه. نماد اهرمیا، صندوق اهرمی به دید سهامداری بلند مدت جذاب نیست. ببین الان 3260 تومان سقف سالشه، 3500 تومان بوده، 2500 تومان، 3290 تومان، اینم 25% نسبت سقفش فاصله داره. خب طبیعیه، به خاطر سازوکارشه. سازوکار اینا به این گونه است که تامین مالی کرده، هزینه درآمد ثابت داره میده، اومده سهام خریده. خب وقتی بازار انقدر رونق نشه، خب این هزینه تامین مالی با گذر زمان براش چرتکه انداخته و این وضعیتشو به این صورت انداخته. پس شما صندوق اهرمی رو 25% داری پایین‌تر از سقفشون می‌بینی، ولی بازار داره به سقفش معامله میشه. یا خیلی از شرکت‌های دیگه نصف ارزش سقف تاریخی قبلیشون هستن، یا بعضی اصلا 90% ارزش سقف تاریخیشون از دست دادن، یعنی 10% معامله میشن. خب اینا عمدتاً در 99% مواقع یه علتی داره، بی علت نیست. یه سری از صنایع بازار بدیهی است در چنین شرایطی باید سقف تاریخیشون رو رد کرده باشن دیگه. وقتی ما میگیم که آقا جان یه سری نماد 25% تا سقفش فاصله داره، یه سری 50% تا سقفش فاصله داره، ولی شاخص سقفش رسیده، خب یعنی یه سری از نمادهای دیگه جور اینا رو کشیدن دیگه. یه سری از نمادهای دیگه و یه سری از شرکت‌های دیگه جور اینایی که نتونستن به سقف قبلیشون برسن کشیدن. اینا کدوم صنایع بودن و چرا این اتفاق افتاده؟ و اینایی که نتونستن به سقف قبلی برسن کدوما بودن و چرا این اتفاق افتاده؟ در آینده اینایی که سقف تاریخیشون رو رد کردن و بهتر از سقف تاریخیشون بودن و رسما بهتر از شاخص بودن، آیا باز هم بهتر از شاخص خواهند عمل کرد؟ و اینایی که بدتر از شاخص بودن آیا باز هم در آینده بدتر از شاخصن یا نه اینا بهتر میشن؟ پس موضوع ما اینه که آقا اگر من میخوام الان وارد بازار بورس بشم، برم دنبال سهمی که نسبت به سقف تاریخیش فاصله داشته، که علت داشته رشد کرده، علتش رو جویا بشم، رصد بکنم، زمانی که علت برطرف شد بگم حالا میخواد رشد بکنه، یا نه بیخیال بشم برم سراغ سهم‌ها و شرکت‌هایی که از سقف تاریخی خودشون هم رد شدن و اینا عملکرد بهتری از شاخص داشتن و اینا رصد بکنم، همینطوری بهتر بمونن. این کاملا بستگی به رویه یا روحیات شما یا تسلط و مهارت شما یا خواسته شما از سرمایه گذاری داره. بعضیا ذاتاً دوست دارن میگن آقا این سهمه هنوز رشد نکرده، این براش جذابه. بعضیا نه، براشون این جذاب نیست. میگه آقا این سهمی که الان سقف تاریخی رو رد کرده که هیچی، طلا هم رد کرده، دلار هم رد کرده، نقره هم گرفته، این خوبه. سیستم معاملاتی که ما آموزش میدیم عمدتاً این رو میپسنده. یعنی ما دنبال شرکت‌هایی هستیم که سقف‌های تاریخی خودشون رد کردن و عملکرد بهتری نسبت دلار طلا داشتن، نه دنبال شرکتی که تو کف تاریخی این بعدا میخواد بیاد بالا. یعنی ما دنبال این نیستیم که مشکلات شرکت‌ها رو شناسایی بکنیم و علت ارزان بودنشون رو متوجه بشیم و بعد پیگیر این بشیم که این مشکل برطرف میشه. خیلی با روحیات ما این نمیخونه. ما دوست داریم صنعت و شرکتی رو پیدا بکنیم که نسبت به سقف تاریخیش فاصله داره و رشد خیلی خوبی کرده. حالا وارد مثال عملی بشیم. شما وقتی وارد صنعت سیمان میشی، مثلا یکی از بزرگترین هلدینگاش سفارسه، وارد صنعت سیمان شدیم. سیمان 4 تا هلدینگ بزرگ داره، سفارس، سیتا، سقدیر، سیدکو. خب وقتی وارد هلدینگ های سیمان میشی، میبینی که اینها نسبت به سقف‌های تاریخیشون عملکرد خیلی خوبی داشتن و از هلدینگ هاشون متوجه میشی که داخل این صنعت اتفاقای خوبی افتاده. وقتی یه هلدینگ عملکرد خیلی خوبی داشته، یعنی سهامی که اون هلدینگ داشته عملکرد خوبی داشته، پس بدیهیه که شرکت‌های سیمانی عملکرد خیلی خوبی داشتن. بعد میاد سوال برات ایجاد میشه چرا سیمانی عملکرد خیلی خوبی داشتن؟ به خاطر اینکه اینها رشد فروششون و رشد سودسازیشون بالاتر تورم بوده و رسما تو بین این سهم‌های سیمانی که شما اینجا ملاحظه میکنید خیلی هاشون بهتر از طلا هم رشد داشتن. یعنی رشدی که اینا تجربه کردن طلا هم تو خوابش ندیده. به قول پدربزرگم هم خدا رحمت کنه میگفت آقا من همچین چیزی ندیده بود. این آقاشون هم همچین چیزی ندیده بود
که یه همچین رشدی رو اینا بخوان تجربه بکنن. خب پس سیمان میشه صنعتی که تو دسته این دسته از صنایع، چون هلدینگ‌ها بهتر از اون بودن. حالا میایم سراغ مثال آموزشی بعدی، یه صنعت دیگه مثلا سنگ آهن. سنگ آهن جزء صنایعی هستش که نسبت به سقف تاریخیش 50% فاصله داره. الان کگل سقف تاریخیش 245 متر بود، الان 115,000 میلیارد تومانه. چرا؟ به خاطر اینکه سودسازی و فروشش افت پیدا کرده. پس این میشه یه صنعتی که خیلی اگه مشکل سودسازی حاشیه سویش برطرف بشه میتونه رشد کنه، سقف قبلیشو بگیره. این صنعت سیمان میشه یه صنعتی که نه همه اوضاعش خوبه و همینجور منوال و رواله. الان مثلا شما بیای توی پالایشیا دوره با همه رو بزرگاشون رو دارم انتخاب میکنم و دارم بزرگا رو همه رو بحث آموزشی، هیچ کدوم توصیه به خرید معاملاتی نیست، دارم بزرگای صنایع و شرکت‌ها رو انتخاب میکنم آموزش بدم خدمت شما. الان تو پالایشیا شبناز سقف قبلیش رو رد کرده. این سقف قبلیش رو رد کرده. چرا؟ به خاطر اینکه امسال رشد سودسازی و رشد فروش داشتن. پس صنعت پالایش جزء صنایعی بوده که سقف قبلیش رو رد کرده. مثلا اگر بیام توی روانکارها رو بخوام مثال بزنم، 4 تا روانکارمون، شرانون، شصبا، شبهرن، شنف، 4 تاشون سقف تاریخیشون رو رد کردن. چرا؟ به خاطر اینکه سودشون سقف تاریخیش رو رد کرده. یعنی سودی که شما تو صورت سود و زیان این شرکت رو ملاحظه می‌کنی تا به امروز ندیدی. ببین بذار قشنگ‌تر به توضیح بدم، بذار قشنگ درک بکنی این رو. رابطه بین گزارش مالی و ارزش بازار رو بذار بهت بگم. به جای افرادی که اشتباهه میان حرف بیخود میزنن آقا کدال سوخت از کدال فلانه، بذار واقعیت رو بهت بگم. شما تا به امروز ندیدی که شرانون تو 6 ماه 2000 میلیارد تومان سود بسازه؟ خب پس علت این که تو سقف تاریخی اینه. ولی شما تا به امروز سود بیشتر از 7400 میلیارد تومان تو گزارش 6 ماهی کگل دیدی. این عملکرد مالی که این داره نشون میده این سقف عملکرد مالیش نیست. پس بدیهی است که قیمت سهامش هم سقف تاریخیش نباشه. پس علت نوسانات بازار یا سهام عملکرد مالی شرکت هاست که در گزارشات مالی شرکت ها در سامانه کدال بارگذاری میشه. حالا یا در مقابل فهمیدن میخوای پافشاری بکنی یا حرف بنده رو میپذیری، مسیر درست رو طی میکنی، خواه پند گیر خواه پیر شو. حالا میگم آقا مثلا سنگ آهنی نسبت به سقف تاریخیش نصف قیمته. خب این به چه شرایطی میتونه سقف قبلیشو بزنه؟ در حالتی که گزارش سودسازی این شرکت سقف عملکرد مالیشو بزنه. یعنی مثلا شما میگه آقا کگل 27 همت هم سود ساخته، سال پیشش 19 همت بوده. خب اگه روزگاری برسه کگل 35 همت سود بسازه، قطعا کگل سقف قبلیشو گرفته. اگر کگل بره 5 همت تو سال بسازه، این قیمتی که الان داره که نصف سقفشه از این هم نصف در میشه. پس طبیعی منطقی هم هست که آقا کارخونه ما سودش بیشتر شده، سودی ساخته که تا به امروز نساخته، پس خیلی بزرگ شده، پس ارزش بازارش هم بزرگ شده و بدیهی کارخونه ما در گذشته سود بیشتری میساخته، الان کمتر ساخته، خب نسبت گذشته ارزونتر داره معامله میشه. ببین چه منطق داره، ببین چه قشنگه. مثال عینیش هم اینجاست، شما دارید ملاحظه میکنید. دوباره مثال براتون بزنم تو همین شرکت هایی که براتون میارم هی دارم بهتون نشون میدم. الان شما وقتی میای صورت مالی 6 ماهه پالایشیا رو نگاه میکنی، شبناز کل 403 31 همت سود ساخته، امسال 6 ماهه 30 همت سود ساخته. خود شبنا تا به امروز 6 ماهه 30 همت نساخته بود. خب حالا که این شرکت تونسته یه همچین رشدی رو سودسازی 6 ماهه تجربه کنه، بدیهی هستش که سقف تاریخی قبلیش هم زده. پس شما وقتی که میای اینجا نگاه میکنی عملکرد مالی شرکت رو و این قیمت ها بالا میره پایین میاد نوسان میکنه، اینا همه علت داره. قربون شکل مایل بشم، اینا هیچ کدوم بی علت نیست. الان بی علت نیستش که مثلا فامیلی 908,000 میلیارد تومنه، بعد فولاد 450,000 میلیارد تومنه. یعنی فولاد نصف فامیلی داره ارزش گذاری میشه. ببین 460,000 میلیارد تومن، این 900,000 میلیارد تومن. این علت داره. نه علتش چیه؟ علتش اینه که این تو صنعت مثل اون تو صنعت فولاده. علتش اینه که عملکرد مالی که فامیلی نشون داده به نسبت فولاد بهتر بوده.
علتش اینه که رقمی که تحت توسعه فامیلی خرج کرده فولاد خرج نکرده. حالا این به این معنا نیستش که الان فولاد نمیارزه، نه، هر کدوم از این شرکت ها ارزش گذاری های خاص خودشو داره، طالبای خودشو داره، هر یه سری اینو دوست دارن، یه سری اونو دوست دارن. الان خیلی ها میگن آقا خیلی خوب، الان فولاد سقف قبلیش 650 همت هم بوده، نسبت به سقفش فاصله داره، این برای ما جذابه. ولی خیلی ها میگن نه، فامیلی سقف قبلی رو رد کرده، اون از همه اینا بهتره. الان فامیلی جز بزرگترین شرکت های بورسی ماست. پس ببینید متدهای سرمایه گذاری و دیدگاه های تحلیلگری کاملا با هم دیگه میتونه متفاوت باشه و افراد بنا به سلایق خودشون و خاصه خودشون میان انتخاب میکنن. حالا اینا همه تو واچ لیست من بوده، داشتم نگاه میکردم، یکی یکی بهتون توضیح میدم. الان سباقه رموز سقف تاریخی خودش رو رد کرده. حالا جالب به شما بگم، این سباقه‌ای که الان 5400 میلیارد تومانه، این 1100 میلیارد تومان بوده، ما همینجا لایو گذاشتیم گفتیم تو سقف تاریخیشه. از اون موقع تا الان 4 برابر بیشتر رشد کرده. ببین پس یه همچین شرکتی که سقف تاریخی خودشه، هی نگید مثلا این تو سقف من میترسم. اینی که تو سقفه که ترس نداره، اونی که تو کف تاریخیه ترس داره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اینی که تو سقفه علت داره. وقتی بیا اینجا تو صورت سود و زیانش نگاه بکنیم، میبینی که آقا این شرکت اصلا یه همچین سودی رو آقاش هم ندیده بود. هشتگ خودشون هم پریده، روزی روزگاری 1100 میلیارد تومان ما کل بیزینس همون بود، الان 1100 میلیارد تومان میتونیم کل سال سود بسازیم. خب خیلی عالیه، خیلی معرکه است. خب یه همچین عملکرد مالی، ببینید 400 میلیارد تومان این 6 ماهه سود ساخته، کل سال قبل 320 میلیارد ساخته بود، یعنی 6 ماه سال از کل سال پیش بیشتر ساخته. خب این سقف تاریخی زده دیگه، سقف عملکرد مالی زده، یعنی تا به امروز همچین عملکردی نبوده. خب بدیهیه که سهامش هم همچین عملکردی تا حالا نداشته دیگه. پس عرض بنده تو این لایو این هستش که عزیز دل من، هی نگو اطلاعات کدال سوخته است، به درد نمیخوره، اینا قدیمیه، اینا فلانه. بابا جان چرا در مقابل فهمیدن اینقدر پافشاری میکنی؟ اصلا هر آنچه که شما داری رو تابلو میبینی معامله میشه، از کدال در آمده. یه بار سرانگشتی حساب کتاب کردم برای بچه‌ها، حداقل ماهی 500 میلیارد تومان حقوق افرادی است که به صورت مستقیم و غیر مستقیم در تهیه این اطلاعات دارن زحمت میکشن. ماهانه حداقل 500 میلیارد تومان هزینه حقوق افرادی است که در سامانه کدال داره اطلاع رسانی میشه. یعنی چی؟ یعنی حسابدار شرکت‌ها، حسابرسا، ممیزا، تامین اجتماعی ها، بازرسا، خود نظارت بر ناشران بورس، همه اینا حدودی سرانگشتی برای بچه‌ها زدن رسیدن به ماهی 500 میلیارد تومان هزینه مستقیم و غیر مستقیم افرادی است که در جهت تایید یا تهیه این گزارشات نقش دارن. ماهی 500 میلیارد تومان داره هزینه میشه و میگه به درد نمیخوره. وای به درد نمیخورد که شما میفهمی اینو، خب اونی که داره خرجشو میکنن میفهمید دیگه. گربه دستش به گوش نمیرسه میگه رژیم دارم. شما باید سواد مالی تو زیاد بکنی. وقتی سواد مالی تو زیاد بکنی، شما دیگه همچین مشکلی نداری، قشنگ علتها رو میفهمی، علتها رو قشنگ متوجه میشی چی به چیه کی به کیه. حالا یه سری زمانهایی رو بازار به شما میده که دایورجنس اتفاق میفته. دایورجنس نه من ندیدم، یعنی واگرایی، یعنی علیرغم بنویس کنکور اومده رشد سودسازی شرکت، قیمت سهامش میاد پایین. چی شده؟ یعنی خدا بهت رو کرده، خدا زده تو سر یه عده نادون دارن داراییشون رو آندر ولیو، زیر ارزش گذاری میکنن و داشتن همچین موهبتی پشیمان شدن. اینا دنبال این هستن که فقط از این مالکیت این دارایی راحت بشن. خب یه فرصت خیلی خوب برای شما مهیا میکنه و توی یه همچین شرایطی شما میتونی چیکار بکنی؟ شما میتونی از این دایورجنس استفاده بکنیم. کلا دایورجنس واگرایی فرصته، چه عملکرد مالی شرکتت افت بکنه قیمت سهامش بی خود بره بالا، فرصت فروشه، چه عملکرد مالی رشد بکنه قیمت سهام بیاد پایین، فرصت سرمایه گذاریه. پس دایورجنس یا واگرایی هم اتفاق میفته، اما تو یک روند بلند مدت بلا استثناء بلا شک قیمت سهام وابسته به ارزششه، ارزش کارخونه وابسته به عملکرد مالیشه،
عملکرد مالی کارخونه وابسته به میزان فروش، سودسازی، رشد دارایی‌ها و حقوق صاحبان سهام شرکت. و سلام، نامه تمام. اما مثالای گسترده براتون زدم، چند تا رو نشون دادم به عنوان کیس آموزشی ببینید. حالا کاری که میخوام توی این لایو بکنم به درخواست شما نازنینان، نحوه مطالعه گزارش توجیه افزایش سرمایه شرکت هاست. یکی از شرکت هایی که الان تازه گزارش توجیهش اومده داغ حسابرسی هوشیار به من در رسیدگی کرده رو به عنوان یک نمونه آموزشی برای شما آوردم اینجا. میخوام گزارش و بندهای حسابرسی و قسمت‌های خیلی مهمش رو برای شما بخونم و اطلاعات آموزشی خیلی خوبی به شما بدم. یکی اینکه این گزارش از کجا آوردم؟ از سوپرمارکت محل. میای تو سامانه کدال پیر به شیلایی، نماد مد نظرت رو انتخاب میکنی، کد اطلاعیه‌اش نون 61 پیر شده تا شده. کد اطلاعیه نون 61 رو بزنید تمام این گزارشات اظهار نظر حسابرس و بازرس قانونی در خصوص گزارش توجیه رو برای شما میاره و همه رو به شما نشون میده. اینی که بنده دارم بررسی میکنم یه شرکت داغی هستش، تو صنعت سنگ آهن هستش. داغ تازه اومده. حالا نکات مهمی رو من باب بحث افزایش سرمایه میخوام اشاره بکنم و نحوه مطالعه‌اش آموزش بدم. چرا؟ چون همچین آموزشی تا به امروز نه دیدی نه خواهی دید. بنابراین اولین بنویس کنکور اومده 3 ساله، اولین قسمت مطالعه گزارش توجیه گزارش حسابرسی، گزارش توجیه افزایش سرمایه، مطالعه گزارش حسابرسی. حسابرس محترمه مکرمه معظمه گفته آقا این شرکت سرمایه‌اش از 55500 میلیارد تومان میخواد بشه 74600 میلیارد تومان، یعنی 19100 میلیارد تومان معادل 34% میخواد اینو افزایش سرمایه بده. اومده قشنگ توضیح داده، گفته از این 19100 میلیارد تومان 3800 میلیارد تومان از محل انباشته است، 15300 میلیارد تومان از محل آورنقدی و مطالبات حال شده سهامداران هستش. یعنی چه مطالبات حال شده سهامداران؟ یعنی اینکه شرکت بابت بدهی عمدتاً سود سهام به سهامدارا بدهکار، هنوز پولشو پرداخت نکرده، مطالبات داره. اینجا نشون میده که آقا این افزایش سرمایه از چه منابعی میخواد اتخاذ بشه. خب از محل سود انباشته که رقمش 3800 میلیارد تومانه پولی وارد شرکت نمیشه، چون پول قبلا وارد شرکت شده، فقط سهم رقیق میشه، تعداد سهام زیاد میشه، قیمت هر سهم کم میشه. اما از محل مطالبات حال شده و آورده نقدی سهامداران، چه مطالبات باشه چه آورده نقدی باشه، به ارزش بازار شرکت اضافه میشه، چون مطالبات حال شده سهامدارا بدهی شرکت، از بدهی میخواد بره تو سرمایه، آورده نقدی پول از بیرون میخواد بیاد تو شرکت. یک سوال فلسفی خیلی قشنگ و به جای این هستش که آقای خسروانی روانی موانی چسبونی به ما، اینی که شرکت افزایش سرمایه میدهد خوب است یا بد است؟ یعنی من که میام تو سامانه کدال کد اطلاعیه 961 رو میزنم، این شرکت ها رو برای من میاره، اینا افزایش سرمایه دادن، آیا اینها خوب است یا بد است؟ هم میتونه خبر خوب باشه، هم میتونه خبر بد باشه. یه موقع هست شما از سر مستعسل بودن افزایش سرمایه داری میدی، یه موقع هست شما از سر شکم سیری داری افزایش سرمایه میدی. خال محرویان سیاهو گفت خال محرو رو برای من بیا نشون بده، دانه فلفل سیاه، هر دو جان سوزن، اما این کجا و آن کجا، کدومش بیشتر میسوزونه؟ فلفل دیگه، پس چی بگردی؟ پس این هم همینه، شرکت میبینی اوضاعش خرابه که داره افزایش سرمایه میده، اینا همون رفیقاتن که زنگ میزنن داداش بازار خرابه یه قرضی به ما بده 2 ماهه، اینا میخوان افزایش سرمایه از من مطالبات حال شده سهامدارا بده، خب اینا اوضاعشون خرابه. یه سری اصلا نه، زنگ میزنن میگه آقا من یه پارت دارم میارم اوضاع خیلی خوبه، اینو بیا شما هم شریک بشو، افزایش سرمایه آور نقدی و مطالبات داره میده چون اوضاعش خیلی خوبه، که باید مواظب باشه. اینا هم ظاهرش تو بازار ممکنه گوزنک باشه، باطنش یه چیز دیگه باشه. بنابراین یا شرکت اوضاعش خرابه که نیاز به افزایش سرمایه داره، یا اوضاعش خیلی خوبه که نیاز به افزایش سرمایه داره. ولی تو گزارش توجیه افزایش سرمایه به شما توضیح میده نره که این پولو میخواد کجا ببره، و ما در ادامه مطالعه این گزارش به این موضوع خواهیم رسید. حالا اومده گفته در صورت عدم افزایش سرمایه، تامین منابع لازم بابت جبران مخارج انجام شده بابت سرمایه گذاری صورت گرفته در توسعه و اصلاح ساختمان مالی و جلوگیری از کاهش نقدینگی به منظور تقویت سرمایه در گردش جهت خرید سنگ آهن مورد نیاز به مبلغ 2500 میلیارد امکان پذیر نبوده و این حالت برآورد می‌گردد که سنگ آهن رو به مبلغ با نرخ 404 کاهش و تناسب با میزان تولید 1405 کاهش پیدا بکنه.
میگه پس این 9500 میلیارد تومانشو ما میخوایم بریم سنگ آهن بخریم. حالا ریزش رو تو گزارش توجیهی قشنگ جلوتر اومده، قشنگ اشاره کرده به این موضوعات و قشنگ نوشته اینجا قسمتی شو که بابت مطالبات سهامداران هستش قشنگ اشاره کرده. گفته چی؟ گفته که مبلغ 18,000 میلیارد تومان سود سهام مصور مجمع عادی 23/404 صاحبان سهام 14,200 میلیارد تومان. سواد 17 گزارش‌جویی مانده سود انباشته شرکت پس از کسر سود سهام مصور 3800 میلیارد بوده که از این 3800 میلیارد تومان میخواد بیاد افزایش سرمایه رو انجام بده. میگه مانده سود انباشته رو ما کلش رو داریم میایم افزایش سرمایه بدیم و هیچ مشکلی هم نداره. این چرا نمیره پایین؟ این اینجوری ورق میخوره. این اومده اینجا گزارشش رو نوشته و اینجا حسابرس به یک موردی اشاره میکنه که همیشه سوالات فلسفی هستش. بذارید این سوال فلسفی رو که حسابرس محترم میاد قشنگ اینجا به شما قشنگ توضیح میده رو بنده یه بار برای شما بخونم. ببینید، بر اساس رسیدگی به شواهد پشتوانه مفروضات و توضیحات مندرج در بند 3 مذکور و با فرض تحقق مفروضات، پس شما به عنوان یه تحلیلگر، به عنوان یه حسابدار، به عنوان یه حسابرس یه سری مفروضات میذاری که آینده رو پیش بینی کنی. آینده قابل پیش بینی نیست. آینده رو با یه سری مفروضات پیش بینی میکنی. میگه با فرض تحقق مفروضات و سایر مبانی پیش بینی شده. در گزارش توجیهی این مؤسسه به مواردی برخورد ننموده که متقاعد شود مفروضات مسبور مبنای معقول برای تهیه گزارش توجیهی فراهم نمی کند. چرا داره منفی صحبت میکنه؟ چون تو علم منطق وقتی منفی صحبت میکنی به معنای نقیضش که ثابت باشه نیست. میگه با این مفروضات و مبانی پیشبینی ما به موردی بر نخوردیم که اینا معقول نباشه. اینجوری داره صحبت میکنه. میگه به علاوه به نظر این مؤسسه گزارش توجیهات شده بر اساس مفروضات به گونه مناسب تهیه و طبق استانداردهای حسابداری ارائه شده. پس شما یه سری مفروضات داریم. ما میگیم آقا الان این شرکت هایی که به اول لایو بررسی کردیم اینا تو سقف تاریخی هستن، سقف عملکرد مالی بودن و یه سری کف تاریخی هستن، کف عملکرد مالی بودن. اینا رو نمیتونی شما بگی که خب قطعا آقا پس این شرکت ها سقف تاریخی میمونن که، یا اونا قطعا تو کف تاریخی میمونن. این باید بررسی بشه، رصد بشه. فرض بر این است که شرکتی که در کف تاریخی انشالله عملکردش درست بشه و به سقف تاریخیش برسه. ممکنه نرسه و ممکنه کف کفتر ببینه و شما در دنبال کف کفتر باشی و اون شرکتی که سقف تاریخیش رو رد کرده ممکنه کف کفتر درست بکنه یا نه ممکنه هر روز سقف سقفتر بزنه. پس بستگی به آینده داره و آینده قابل پیش بینی نیست که اینجا حسابرس محترمه مکرمه معظمه خیلی درست به این موضوع اشاره می‌کنیم. یکی از مواردی که توی گزارش توجیه افزایش سرمایه اشاره میشه تاریخچه افزایش سرمایه شرکت. دقت بکنید در 4/6/404 افزایش سرمایه داده. این شرکت یکی از معدود شرکت‌هاییه که سالی 2 بار افزایش سرمایه میده و خیلی از شرکت‌ها باید بیان ازش یاد بگیرن به خاطر این کاری که انجام میده. ببینید سال 1401 2 بار افزایش سرمایه داده، 402 2 بار، 403 2 بار، 404 یه نه 406 انجام داده. الان تو آخر آبان یکی دیگه میخواد انجام بده. شرکتی که مستمراً و منظم سالانه حداقل 1 بار یا بیش از 1 بار، که ما در مجموع زیر 10 تا شرکت داریم سالی 2 بار افزایش سرمایه میدن، اینا عمدتاً جزء شرکت‌های رشدی محسوب میشن. اما این شرکت رشد نکرده. چرا؟ چون تا شده، عملکردش تا شده. پس عمدتاً رشدی محسوب میشوند، اما میتواند رشد هم نکنه. ولی چرا این رو ما به عنوان یک فرض مالی به شما عرض میکنیم با آموزش؟ به خاطر اینکه شما وقتی سالی 2 بار تامین مالی میکنی، افزایش سرمایه داری میگیری، یعنی که اوضاع خوبه، داری این پول میگیری. این پولی که میگیری باید نتیجهش خوب باشه. اگرم نتیجهش خوب نبوده پس it's opportunity, great opportunity. این یه فرصت واقعا درجه یکیه که داره فراهم میکنه که وقتی این نتیجه این همه تامین مالی به سودآوری شرکت برسه و اثر مالیشو بذاره، میتونه یهو یک مرتبه متحول بشه.
اما شرکت قدیمی از سال 79 شروع به افزایش سرمایه داره تا به امروز و محل افزایش سرمایه رو هم این قسمت سمت چپ می‌نویسه، تغییرات سرمایه نوشته. اینجا ترکیب سهامداران رو می‌نویسه، میگه آقا سهامدار اصلی شرکت چی هستن؟ سهام شناور رو ببین نوشته 8.7%. این سهام شناور یعنی تعداد سهامی از شرکت که تو بازار معامله میشه. الان این 115,000 میلیارد تومانه، 8.8%ش میشه 10,000 میلیارد تومان. یعنی کل سهامی که این ارزش بازاری که شما تو سایت میبینی کل شرکت رو بهت نشون میده. مثلا شما میای اینجا، این چه شرکتیه؟ شبنام مثلا 280,000 میلیارد، این 280,000 میلیارد تومان کل شرکته. الان برای همین شرکت رو ما بیاریم اینجا ببینیم 115,000 میلیارد تومانه. این داره کلش رو به شما نشون میده، 115,000 میلیارد تومان. حالا وقتی که میگه آقا جان این سهام شناور 8.8%، یعنی از این 115,000 میلیارد تومان 8.8%ش دست مردم داره معامله میشه، 10,000 میلیارد تومانش داره معامله میشه. این قسمت برای استوری خوب بود. امیر چرا نمی‌نویسی؟ پس ارزش بازارش اونجا کلش رو نشون میده. سهام شناور 10,000 میلیارد تومان شده، یعنی 10,000 میلیارد تومان داره معامله میشه، مابقیش هم معامله نمیشه. دست کیاس؟ دست ایناست. اینجا برش نوشته که برای کیاس نشه ماس. اینم از این. وضعیت سهام شرکت رو اینجا نوشته، روند سودآوری رو نوشته که افتضح یفتضح افتضاح. واقعا آدم دلش میسوزه. یه شرکتی که خب من خیلی خاطره دارم، بالای یه دهه این شرکت رو میشناسم، واقعا جزء شرکت‌های تاپ بوده، 5 تا شرکت اول بازار بوده و الان متأسفانه نسبت خیلی‌ها عملکرد ضعیفی داشته. نکته قابل توجهی که آدم اینجا بایستی به شما عرض بکنه این هستش که عزیز من به قیمت هر سهم و قیمت سود سهام هر سهم توجه نکن. من واقعا در عجبم که چرا ما به عنوان فعالین بازار هی میگیم EPS هر سهم، پرایس قیمت هر سهم. شرکتی که سالی 2 بار افزایش سرمایه میده، اصلا شما قیمت هر سهم و سود خالص هر سهم اصلا قطعا تو تحلیل اشتباه میکنی. چون زمانی که یه شرکت افزایش سرمایه میده تعداد سهامش تو TSMC به روز تا زمانی که ثبت نشه تو گزارش مالی سرمایه قبلیه، قطعاً PBI خوشبینی بهت میده و اشتباه میکنه. برای همین ارزش بازار باید ملاک باشه. شرکت برای اینکه افزایش سرمایه بده آخرین صورت وضعیت مالیش آورده، گفته آقا من 146,000 میلیارد تومان دارایی دارم. الان ارزش بازارش کمتر از داراییاشه. حقوق صاحبان سهام هم 67,000 میلیارد تومانه. الان پی به بیش تقریبا 2، پی به ایش هم که 115 تقسیم بر 146، 115 تقسیم بر 146 میشه 79 صدم. خب این نسبتاش به این صورت هستش. این عملکرد مالی آخرین سال مالیشه، میگه من آخرین سال 18,900 میلیارد تومان ساختم. فقط این شرکت امسال تغییر سال مالی هم داشته، امسال سال مالیش 9 ماه است، 12 ماهه نیستش. اینم تغییرات حقوق صاحبان سهامشه. مثلا ببینید الان افزایش سرمایه قبلی 6,000 میلیارد تومانش اینجا بوده، 8,150 میلیارد تومان هم از محل سود انباشته بوده. افزایش سرمایه قبلی 18,150 میلیارد تومان بوده. دوباره اومده سال بعد 402 9,850 میلیارد تومان، 5,000 میلیارد تومان سود انباشته بوده. بعد مابقی شاور نقدی و مطالبات بوده. دوباره افزایش سرمایه 403 7,900 میلیارد، 2,900 میلیارد سود انباشته بوده. مابقی 5,000 میلیاردش آور نقدی و مطالبات بوده. خلاصه اینا تغییرات اکویتی رو برای شما نوشته. اینجا صورت تغییرات وجه نقد رو داره میاره. اینجا این قسمتی که به شما این ردیف داره نشون میده، اینجا دارایی ثابت مشهود، این داره به شما میگه شرکت چقدر خرج ریالی در جهت خرید دارایی ثابت داره میکنه. این خیلی گیج مهمیه. یعنی نشون میده که شرکت هر سال چقدر داره خرید دارایی ثابت میکنه، تحت توسعه داره. شرکتی که افزایش سرمایه میده باید بره تحت توسعه اجرا بکنه دیگه، باید بره دارایی بخره. این اینجا نقدینگی بهت نشون میده چقدر خرج کرده. اینجا هم نقدینگی نشون میده چقدر سرمایه گذاری کوتاه مدت کرده. این به این صورت هستش. این قسمت چی کار میکنه؟ این خیلی جالبه. میگه آقا من این پولی که میخوام بگیرم میخوام باش چی کار بکنم. این خیلی قشنگه. میگه من این پولی که میخوام بگیرم و میخوام باهاش چی کار بکنم. این تاریخچه‌شو داره نشون میده. مثلا میگه آقا ما از این 12,500 میلیارد تومانی که گرفتیم، ما 6,000 میلیاردشو بردیم جبران مخارج انجام شده بابت مشارکت در افزایش سرمایه شرکت‌های سرمایه پذیر.
یه سری شرکت داره زیر مجموعهش رفته تو افزایش سرمایه اونها شرکت کرده. مشارکت در افزایش سرمایه در جریان شرکت‌های سرمایه‌پذیر، یعنی هنوز ثبت نشده. جبران مخارج انجام شده بابت سرمایه‌گذاری صورت گرفته در طرح‌های توسعه. خیلی قشنگه. جبران مخارج انجام شده بابت خرید ماشین‌آلات معدنی و نوسازی ناوگان معدن. یعنی قشنگ نشون میده که این 12500 میلیارد چیکار کردیم. ما اگه فرهنگ اینو داشته باشیم در سطح مالیات و عوارض خدمت بزرگی به کشور کردیم. یعنی وقتی یه نفر میره تو ایستگاه اتوبوس میشینه اونجا ببینه که آقا شهرداری چقدر عوارض گرفته و اینو خرج چی کرده. الان رو بیلبوردها میبینیم ما الان تو خیابون مثلا میگه این اتوبوسه با پول عوارض شما تهیه شده. همینه دیگه. به اصطلاح بهش میگن گزارش منابع و مصارف. اگه گزارش منابع و مصارف منتشر بشود معلوم میشه کی پول گرفته، بابت چی بوده، کجا رفته خرجش کرده. و این یه سوال خیلی مهم برای سرمایه گذاره. الان این برای همین الانشه. میگه الان اگه به من 19000 میلیارد تومان بدی، من میخوام 4500 میلیارد تومانشو ببرم تو زیر مجموعه خرج کنم. 4900 میلیارد افزایش سرمایه دادن همین الان تو جریانه. یعنی چی؟ یعنی اینکه از این 19000 میلیارد تومان 9500 میلیارد برای زیر مجموعه‌اش میخواد، نه برای خودش. 2500 میلیارد تومان جبران مخارج انجام شده سرمایه‌گذاری صورت گرفته در طرح توسعه، این برای خودشه. و 7000 میلیارد تومان هم برای اصلاح ساختار مالی میخواد که بره سنگ آهنشو بخره. پس از این 19000 میلیارد تومان 9500 میلیارد تومان برای شرکت زیر مجموعه میخواد طرح توسعه بدن. 9500 میلیارد تومان هم برای خودش میخواد بره گندله بخره، سنگ آهنشو بخره و اینکه سرمایه گذاری بکنه. حالا چرا میخواد بره گندله بخره؟ به خاطر اینکه تو شرکت‌های زیر مجموعه تو زنجیره ارزش فولاد داره تحت توسعه میده. یعنی علیرغم اینکه این خودش معدن داره الان نیاز به سنگ آهن بیشتری هم هست تا بتونه تولیدش رو افزون بکنه. اینجا داره این رو به شما نشون میده. اینجا دوباره اومده ریزش رو نوشته که کی به کی و چی به چیه. وضعیت سود انباشته، این هم خیلی یادداشت مهمی هستش، آموزشش میتونه ارزشمند باشه. ببینید یه سود سهامی با کانسولیدیتد تلفیقیش کار نداریم، با شرکت اصلی کار داریم. یه سود انباشته ابتدای سال هست، یعنی مجموع سودهایی که تا به امروز تقسیم نشده. یه سود سهامی تقسیم ازش میشه، سود سهام مصوب میبینی ازش کم شده. تغییرات سرمایه از محل انباشه، یعنی از محل سود انباشه رفته افزایش سرمایه داده، این هم ازش کم شده. بعد سود خالص بهش اضافه شده و بعد اندوخته قانونی ازش کم شده، شده سود انباشه پایان داره. دوباره سود سهام کم شده سود انباشه پایان 1403 با لازمه مصوبات مجمع. بنده حقیقتا خودم با این فرمت افشا مشکل دارم. از نظر بنده توی استانداردهایی که ما در گذشته تو حسابداری ساده می‌کردیم، ما این گزارش داشتیم به نام گزارش سود انباشته. گزارش سود انباشته پایین صورت سود زیان افشا می‌کردیم. اونجا ما می‌اومدیم می‌نوشتیم سود و زیان انباشته ابتدای دوره یه مانده‌ای داره. سود خالص بهش اضافه میشد سود قابل تخصیص. اندوخته ها ازش کم میشد سود قابل تقسیم سود کم میشد سود انباشه پایین داره. خیلی حسابداری بود و خیلی مفهومی بود. اینی که اینجا هستش من متوجه نمیشم. این توی کد اطلاعیه 952 هستش و این به این صورته. حالا اینجا یه قسمت قشنگ نوشته، گفته آقا سهامدارانی که ما داریم اینجا چقدر ما بهشون طلب داریم، یعنی طلب اونا اما چقدر داره. بدهی شرکت دیگه، این بدهی شرکته. میگه مبلغ مطالبات ناشی از سود سهام قابل توجه عزیزانی که آموزش ما دادیم، گفتیم آقا سود سهامش تصویب بشه پرداخت نشه. هم میگه مگه دیوانه است تصویب کنه پرداخت نکنه؟ بابا من دارم خفه میشم. بابا دیوانه نیست. اصول حسابداری، ابزارهای حسابداری اینو استفاده میکنن، سود سهامو تصویب میکنن پرداخت نمیکنن، برای به هر دلایلی که خودشون میدونن به ما مربوط نمیشه. میان از محل بدهی سود سهام به شرکت بالادستی افزایش سرمایه میدن، به جاش بهش سهام میدن. یعنی سود سهام تصویب کرده بعد گفته آقا جان ما از این سود سهامی که به شما بدهکاری میخوایم بهت سهام بدیم تو پرس افزایش سرمایه. هی تک به تک نوشته. الان میخواد به وهمی 478 میلیارد تومان آورده نقدینش، تامین از محل مطالبات 4945 میلیارد تومان. میبینیم
سهم از افزایش سرمایه مطالبات آشور سهامداران 5400 میلیارد تومان. اصلا عرف توی بین جامعه حسابدارا، عرف بین جامعه حسابدارا، یعنی شما مقداری از طلب سود سهامت رو در قالب سهام میگیری، نه پول بگیری. کاملا بدیهی است و کاملا هم درسته و کاملا قانونی هستش و هیچ مشکلی هم این قضیه نداره. حالا از کجا میتونید شما اینو متوجه بشید؟ متوجه شدنش هم خیلی ساده است ها. شما اینجا توی گزارش حقوق صاحبان تغییرات جریانات نقدی کشفلو، اینجا یه قسمت داره پرداخت‌های نقدی بابت سود سهام. اون قسمت آخر می‌بینی الان 1899 میلیارد تومان اینجا نوشته، اینجا این برای الان این شرکت هست. این هر چی که سود تقسیم کرده همه رو اومده پرداخت کرده. این من عددش حفظم، 1900 میلیارد تقسیم سودش بوده اینا. این 1900 میلیارد کلش اومده تقسیم کرده. ولی شرکتایی که افزایش سرمایه از من مطالبات ها شده سهامداران میدن، سود سهام مصوب از سود سهام پرداختنی عددش درشتره. یعنی مقداری از سود سهامو پرداخت نکرده، میخواد بهش سهام بده. میدونم متوجه نمیشی، ولی من دارم تلاش خودم رو میکنم و اینقدر داد میزنم که همینجام باد کرده دیگه. حالا دیگه من نمیدونم که این اثرش برای شما چی هستش. از بنده به عنوان یه معلم این هستش که آنچه که رسالت و وظیفه‌م هست رو خدمت شما داشته باشم. حالا خواه پنگی خواه برود، نه برو معلمای خوشگل‌تر ببین اونا تو لایوش چی میگن. بعد بیا برای ما هم تعریف کن. من بعضی وقتا اتفاقی میام معلمای خیلی خوشگل‌تر از خودم پیدا میکنم و خودم تو لایواشون شرکت میکنم. ای خدا دست تو. خب مشارکت در افزایش سرمایه در جریان شرکت‌های سرمایه‌پذیر. حالا شما سوال میکنی آقا این شرکت‌های سرمایه‌پذیر دارن میان چیکار بکنن؟ شرکت‌های تامین زیر مجموعه 4900 میلیارد 50 میلیارد تا اینا پول میخوان چیکار کنن؟ اینا به این نوشته، گفته آقا نگاه کن، شرکت تامین آب صنایع معادن، شرکت تامین آب صنایع معادن، شرکت فولاد پارس شرق فلان. این فولاد پارس آزاد چابهار این شرکت خوبیه. فولاد ستاره سیمین هرمز هم داره، تامین و انتقال آب خلیج فارس، توسعه معادن و صنایع مثل جانجا. خلاصه این ریزشو نوشته. پس شرکت ها انقدر دقیقاً، انقدر اصولی، انقدر درستن، قشنگ به شما میگن آقا این پولی که شما داری به ما میدی تو افزایش سرمایه کجا داره میره خرج میشه. اینو رو هوا نمیبندنش که، قشنگ به شما توضیح میدن. اما کیه که بشینه اینا رو بخونه؟ چیکار داره به این حرفا؟ اما یه چیز خیلی مهم، دوباره سوال بعدی این هستش که آقا این تحت توسعه خودش رو میره چیکار میکنه؟ بذار ببینم میتونم اینو اینجوری روتیت کنم. خود تونستم اینا. این پروژه ها رو داره بچه‌ها. ببینید پروژه احداث پایانه ریلی جدید، پروژه فاز 3 بازیابی آب مجتمع گلگهر، احداث نیروگاه خورشیدی 40 مگاواتی. شرکت‌های بزرگ باید به کشور کمک کنه، هم در زمینه آب، هم در زمینه برق، هم در زمینه گاز، هم در زمینه آب و هوا، هم در زمینه بارور کردن ابرها. آره اینا همه باید کمک کنن. پروژه احداث خلاصه اگر کاری ازش در میاد فعالیت بکنه، کمک بکنه. پروژه احداث ساختمان اداری 50 و 80 متری میخواد انجام بده. نوار نقاله کنسانتره میخواد تو ساختمان آموزشی بذاره که چی بشه؟ فایده نداره که. ساختمان جدید تعاونی مصرف درست بکنه، شیشه خوراک ورودی و اجرای 100 متر پایپ نمیدونم چی یا اول فصل تلویزیون نظری بشکنی و بعد طرح توسعه بدی. بنابراین اینا اومده اینجا قشنگ برای شما نوشته که چیکار کرده چیکار نکرده. خب این اومده چیکار کرده؟ آها این وقتی بهت میگم کم داره اینه، میگه آقا ما طی سال اینقدر تولید کردیم، اینقدر مجبور شدیم بریم از سایر منابع بگیریم، از سایر معادن. خیلی این عالیه. یعنی شرکت اینقدر بزرگه که معدن خودش دیگه جواب نمیده، معادن دیگران رو میخواد. این چرخه تبدیل بچه نقد اومده نوشته که مواد اولیه بهای تموم شده، متوسطش فلان بهمان، که حالا خیلی کاری نداریم ما به اینجاش. جالبه. اگر تا الان با گوشیت بازی کردی یا فقط تو لایو حضور داشتی که به عذاب وجدان نگیری که بگی آقا این وسط یه نکته، یه چیزی که ما بتونیم بریم یه 2000 در بیاریم پیدا میشه یا نه. الان رو دقت کن ببین. این پیشبینی صورت سروزیان توسط خود شرکته که توسط حسابرس محترم تایید شده، ناظر بورس هم تایید کرده. این یکی از مهمترین قسمت‌های گزارش توجیه افزایش سرمایه است. گفته آقا من سال پیش 18900 میلیارد سود ساختم، الان اگر افزایش سرمایه بدم 9 ماه، میبینی چون 9 ماه است، 2 ماهی 39، 17100 میلیارد تومان میتونم سود بدم. از این 17100 میلیارد تومان این شرکت 10 تا 12 همتشو، یعنی 10 اگر باشه یعنی میشه 60%،
12 همت هم میشه 70%. اگر تقسیم بکنه، امروز چندمه؟ 26 آبان دیگه، 39 یعنی آخر ماه دیگه، تا 4 ماه بعدش میخواد مجمع بذاره و این چون دوره مالیش کم کرده زودتر مجمع برگزار میکنه، تقسیم میکنه. پس انگار که شما میتونید 10 همت از بهای تماشا کم بکنید. چرا؟ به خاطر اینکه سود سهامو داری همین الان میگیریم. در واقع مثلا فرض کنید که پیش بینی سودسازی یه شرکتی که 120 همته 20 همته، خب میگی پی بی 6ه، ولی بنده به شما میگم پی بی 6 نیست، پی بی 5. میگی چرا خود سواری؟ مگه 120 تقسیم بر 20 میشه 6؟ میگم میشه 6 اما منهای 1. چرا منهای 1؟ چون دیگه 1 سال نمیخواد زمان ببره تا سودو به حسابت بریزه. این تا 3 ماه دیگه مجمع گذاشته، تا 3 ماه دیگه به حسابت ریخته، پس نیم واحدشو میتونی خط بزنی. پس پی بیش میشه 5.5. اگر مثلا یه ماه دیگه مجمع داشت، یه ماه دیگه واریز میکرد، 1 واحدشو میتونستی خط بزنی، پی بیش میشه 5. پس سود سهامی که به زودی به حساب شما واریز میشه، از نظر بنده برگشت سرمایه است، نه سود سهام. پس میتونی از بهای تمام شده خریدت کم بکنی. یعنی شرکت 120 همتی 10 همت تقسیم سود بکنه زیر 3 ماه آینده، یعنی برای شما 110 همت تموم نشده، 100 همت تموم شده، 120 همت تموم نشده، 110 همت تموم شده. این خیلی مهمه. نکته بعدی که داره اینه که میگه آقا اگر من افزایش سرمایه بدهم 30 همت سال دیگه سود میسازم. 110 همت 10 همت تقسیم سود میکنه میشه 100 همت، 30 همت بسازه، پی بی فوارش 3.5. پی بی فوارش 3.5. به فرض اینکه هر سال 30 همت بسازه، اما خودش داره میگه آقا من سال 406 38 همت میسازم. میبینی؟ ولی به شما اینو میخوام بگم، اینا بر اساس مفروضاته. ببین اینجا دوباره نوشته، از بس سوال فلسفی زیاده. بر اساس مفروضات آتی یعنی آینده پیش بینی شده که میتونه متفاوت از عملکرد واقعی شرکت باشه. پس این فقط دید بهت میده، این ملاک نیستش، ولی دید خوبی بهت میده. دید خوبی بهت میده. اگر من گیر کردم آقا، اینترنت معرکه است، اگر دیدی این شرکت 38 همت 35 همت سود ساخت، شک نکن که این سقف سودسازیشه. اگه سقف سودسازیش باشه چی میشه؟ آفرین، میو میو عوض میشه. بنابراین توجه بکنید که این مفروضات محافظه کارانه است. یعنی هیچ شرکتی و هیچ حسابرسی و هیچ امور مالی و هیچ هیئت مدیره‌ای پیشبینی خوشبینی یا افراطی در گزارش توجیهیش نمیتواند بکند. چرا؟ چون حسابرس تایید میکنه و هیچ حسابرسی خوشبین نیست، همشون محافظه‌کار و بدبینن. اینا بدبینیه، ولی اتفاق میفته که خارج از کنترله. حسابرس با بدبینی میگه آقا این سال دیگه 30 همت میسازه، ولی ممکنه واقعا 10 همت هم نسازه، ممکنه مثلا 40 همت بسازه. مفروضات و بدبینی میذاره، ولی همون مفروض بدبینی هم میتونه تو واقعیت از همون هم بدتر بشه. شما میگی در آینده احتمالات دیگه، میگیم این خوشبینیه، این بدبینی حد وسطشه، یعنی واقعیت واقعا بدبینی هم بدتر میشه. میگه اصلا من تصورش هم نمیکردم اینقدر بد بشه. خب پس این هم وجود داره. اما مشخصه که اگر این گزارش توجیهی محقق بشود و عرایض منده در ابتدای لایو رو با دقت گوش شده باشید، سقف عملکرد مالی شکسته شده و سقف عرضه بازار هم شکسته میشه. نه تنها برای این شرکت، برای همه شرکت ها همینه. یعنی شما میتوانید با مطالعه قسمت پیشبینی صورت سود و زیان گزارش توجیهی افزایش سرمایه و مقایسه کردن با عملکرد مالی شرکت در ادوار گذشته، سقف عملکرد مالی شرکت رو به دست بیاری. پس این اگر رشدش بالاتر از سود خالص بود، این یعنی داره سقف تاریخی رو بزنه. خود سقف تاریخی رو بزنه یعنی چی؟ یعنی قطعاً عملکرد مالیش سقف زده، خودش هم میتونه سقف بزنه و این یک اتفاق بسیار بسیار قشنگ و طبیعیه. شما میگی آقا رفیق من تو بازار یه کاسبی بود که روزی 1 میلیون دخلش بود، الان شده روزی 10 میلیون دخلش. خب بدیهیه که رفیق شما ترنوور مالیش رفته بالا، سودسازیش رفته بالا، دارایی‌اش هم رشد کرده، خودش هم رشد کرده، بزرگتر شده. اینو دارم تو این لایو به شما میگم.
میگم آقا بیا عدد رقم‌ها رو نگاه کن، به این شرکت بزرگ شده کوچیک شده، نه هی بگرد دنبال جای اشتباه. اگه شرکت فروشش بزرگ بشه، سودش زیاد بشه، خب ارزش بازارش هم بزرگ میشه. اگر هم شرکت سودش کم بشه، فروشش کم بشه، خب ارزش بازارش هم کم میشه دیگه. پس به جای که بری ببینی کف تاریخی یا سقف تاریخیه، بیا ببین عملکرد مالی کف تاریخی یا سقف تاریخیه. من انقدر هرس خوردم سر این لایو، بعدش باید برم عمل بکنم، همه جام باد کرد. عمل چی؟ دیگه نمیشه توضیح داد. پیش اینجا اومده ترازنامه رو پیش بینی کرده، گفته آقا این دارایی‌ها رو شما داری، ما این دارایی‌ها رو داریم، بعداً هم اینا رو خواهیم داشت. این خیلی نحوه تهیه‌اش پیچیده است ها. پوست حسابدار بنده خدا کنده شده تا یه همچین چیزی تونسته پیش بینی بکنه. واقعاً تهیه این گزارش‌ها خیلی پیچیده است. حالا 4 تا گزارش اصلی، یعنی ترازنامه سوزی و صورت جمعی بشر و حقوق مالکانه رو اینا میان توی گزارش توجیهیشون پیش بینی میکنم و بنده از اینا گذشتم، چون میدونم که شما حوصلت به این کارا نمیکشه. یه چیزی که خیلی مهمه اینجا، میزان تولید کنسانتره گندله اولین محصول زنجیره ارزششون هستش. اینجا اومده نوشته و این افزایش سرمایه منجر به افزایش ظرفیت تولید هم گندله هم کنسانتره میشه، که این خبر خیلی خوبیه. یعنی شرکت شما، این شرکت مد نظر، نه شرکت شما، این شرکت مد نظر میتواند که میزان تولیدات خودش رو زیاد بکنه و بدیهی است که قطعا میزان فروشش هم میتونه زیاد بشه. اینجا اومده ریز فروشش رو نوشته، فروش صادراتیش رو نوشته که بچه‌ها فیلم فرستاده بود که آقا مثلا این الان فروش صادراتی داره و داره میره مثلا به فلان جا. این اتفاقا به ضررشه. تا زمانی که تگ نرخی ارز نشود، نرخ فروش صادراتی از نرخ فروش داخلی پایین‌تر است. در 99% شرکت‌ها و شرکت‌ها با صادرات دارن ضرر میکنن. به شرطی میتونن سود بکنن که میزان صادرات نرخ ارز یکی باشد و متناسب با میزان هزینه‌شون باشه، وگرنه که صادر میکنه صرفا لزوما خوب نیست، مگر اینکه واقعا با نرخ نزدیک نرخ بازار آزاد بکنه. کما اینکه در حال حاضر شما شرکت داری اصلا کلا صادرات محوره و رسما ورشکسته است و نه به 1 بار و به 10 بار و به 100 بار داری. پس صرف صادرات نیست. توی کشور ما بستگی به این داره با چه نرخی چجوریه صادرات داره میکنه. توی کتاب اقتصادی قشنگه، توی واقعیت ما تو گزارشات مالی ما هم چیزی رو نمیبینیم قشنگ باشه. شرکتی که صادراتش زیاده اتفاقا اوضاعش بدتر هم هست. اینجا یه قسمتی داره که میخوام اینو برای شما باز بکنم، قسمت ارزیابی طرح افزایش سرمایه. توی این قسمت شرکت میاد ارزیابی میکنه که آیا ما این 19100 میلیارد تومان رو بخوایم بگیریم به صرفه است یا نه. یعنی در واقع اسم گزارش توجیه افزایش سرمایه است دیگه. این قسمت خیلی مهمه. این همونیه که هنجرمو همیشه پاره میکنم، میگم آقا جان پی به دی زیر 4 جذابه، چون ریترن آن اینوستمنت باید بالای 20% باشه. سرمایه گذاری توجیه داره که در شرایط فعلی زیر 3 سال باشه. اینا ببین، اینا رو مثلا شما فکر میکنید که آقا مثلا خودسواری شب خوابید صبح پا شد از خودش در آورد. بابا بر حسب تغییرات گزارش توجیهی دارم میبینم. شما گزارش توجیه افزایش سرمایه همین شرکت رو 5 سال پیش بری ببینی، با دوره بازگشت سرمایه زیر 4-5 سال میگفت توجیه داره. الان توجیه نداره. الان شرکتی، من الان یه مقدار بادم کم شده، باز دارم داد میزنم که باد کنه. الان شرکتی جذابه که زیر 3 سال دوره بازگشت سرمایه داشته باشه. سرمایه گذاری جذابه که زیر 3 سال دوره بازگشت سرمایه داشته باشه، ولی اصلا جذاب نیست. خب این تغییر رو بنده تو گزارش توجیهی میخونم، میبینم، میام همونو به شما میگم. مثلا طرف میاد انتقاد میکنه که آقا جان کی گفته نرخ تقسیم سود 10% خوبه 10 ساله خوبه؟ خب هر کی نظر خودشو داره، هر کسی از زن خود شد یار من. اما بنده ملاکم گزارش مالیه. وقتی میبینم که گزارش مالی توجیه پذیریش در حالتی است که زیر 3 سال برگرده، پس میگم سرمایه گذاری خوبه که زیر 3 سال برگرده، وگرنه توجیه نداره. در صورتی که گذشته این نرخ 5 سال بود، الان زیر 3 ساله و این واقعیت تغییر کرده و این واقعیت رو باید بپذیرید، وگرنه ضرر میکنید. این چیه؟ خالص ارزش فعلی، present value، net present value. میگه از این 19000 میلیاردی که دارید به ما میدید تو این افزایش سرمایه،
خالصی که برای ما میمونه 1578 میلیارد تومان به ارزش امروزه. بازدهش با نرخ تنزیل 30% حساب شده. ریترن آن اینوستمنتش 30%. نرخ بازه داراییاش 33.67%. یعنی چی؟ یعنی اینکه دقیقاً اگر 33.67% هزینه های این طرح با درآمداشو بیای حساب بکنی میشه سر به سر. این در واقع میتونید بگید که آقا جان این طرح 33.67% بازدهی داره. خب این جذابه. میدونی چرا؟ چون امروز صندوق درآمد ثابت 35% بازدهی داره. پس منی که میخوام تو افزایش سرمایه شرکت بکنم 19100 میلیارد تومان به اندازه شکمم توی این سهیم باشم، به اندازه سرمایه‌ام دیگه. خب پس من دارم بازده 34% انتظاری وارد این میشم که اگر مفروضات منتشر شده درست باشه، پس این میتونه این حداقل بازدهی رو به من بده. این ارزیابی 19000 میلیارد اینه. اما آیا من به خاطر 35% میام سرمایه گذاری میکنم؟ خیلی دیوانه شدم مگه؟ من دنبال 100% بازدهی ام. چرا؟ به خاطر اینکه میگم آقا شرکت سودی رو میخواد بسازد که سقف تاریخی سودسازیش پس فاصله تا سقف 50%، پس اگر این محقق بشود 100% پتانسیل رشد دارد. پس دیدگاه من اینه. ما داریم آموزش میدیم و این کیسه ها، گیجبازی نیست یا این کیسه. سقف ذهنی بنده اینه من دنبال ریترن 100%م، اما توجیه تر رو 34% منو قانع میکنه، چون نرخ بازدهی که داره تعیین میکنه نرخ بازدهی صندوق درآمد ثابته. دوره بازگشت سرمایه زیر 3 ساله، 2 سال و 10 ماه. خوبه، خیلی هم خوبه. و من دنبال این بودم که اون سوده رو ببینم چی میشه اگه این اتفاقا بیفته. شرکت میگه 19000 میلیارد به من بده، من میرم سود میسازم. خب چقدر سود زیاد میشه این جالبه. پس متوجه شدی؟ من میام گزارش توجیهی رو میخونم، عدد رقماش هم میبینم، ولی دنبال چیز دیگری هستم. امید است با استعانت از الطاف الهی این شرکت در ادامه مسیر رشد شکوفایی خود سهم قابل ملاحظه‌ای در اقتصاد کشور داشته باشد. پس قابل توجه عزیزان، هر چقدر بهبود مشارکت سرمایه گذاران در طرح‌های توسعه، طرح‌های افزایش سرمایه شرکت صورت بگیرد، رسما مستقیما به اقتصاد کشور داره کمک میشه، به امر تولید داره کمک میشه. هر چقدر ما بتوانیم کمک بکنیم به بازار بورس، داریم کمک میکنیم به اقتصاد کشورمون، داریم کمک میکنیم به تولید کشورمون. در این بخش از گزارش توجیهی شرکت اومده تمام شرکت‌های زیر مجموعه‌اش رو نوشته. تاریخ تأسیسشون چیه، فعالیتشون چیه، اسمشون چیه، سرمایه‌شون چقدر داره، چی کار میکنن، با کی دوست شدن، کی رو دیدن، کجا بودن، چی خوردن، چی نخوردن، همه رو اینجا به شما توضیح میده که اینو نسل زد خوب بلده سوال کنه. بنابراین همه موارد رو به شما میگه که آقا مثلا شرکت توسعه معادن و صنایع مثل چی، این مثلا چیکار میکنه، تامین و انتقال آب خلیج فارس مثلا داره چیکار میکنه. تعهد توسعه در زمینه آب خیلی داشت خرج میشد. خب این میشه مطالعه گزارش توجیهی افزایش سرمایه که بسیار بسیار حائز اهمیته. کد اطلاعیه‌اش نون 61 و این یک کیس آموزشی بوده. تمام عرایض بنده پیرامون مباحث آموزشی بوده و هیچ کدوم ملاک تصمیم گیری مالی نبوده و نیست و نخواهد بود. امیدوارم از این دانشی که به دست میاری توانا بشی، چون میگه توانا بود هر که دانا بود. امیدوارم توانا بشی و بتونه ملاک تصمیمات اقتصادی خوبتون بشه. امیدوارم گیر آدم نامحرم، نامرد، ناتوان، بی ظرفیت نیفتید. امیدوارم همیشه در بهترین های خودتون زندگی بکنید، با بهترین آدم ها، با ظرفیت ها، انسان های اخلاقمدا، با کسایی که ظرفیتشون بالاست و شأن و مرام و معرفتشون بسیار بالاست، شأن انسانیتشون بسیار بالاست. امیدوارم همیشه در تمام مراحل زندگیتون سرتون بالا باشه، با عزت زندگی بکنید، دستتون تو جیب خودتون باشه، عاقبتتون به خیر باشه، به هیچ کس و ناکسی نیاز نداشته باشید. یکی از دلایلی که جذابیت بازار بورس رو به شدت برای شخص بنده زیاد میکنه همینه که هیچ ارتباطی با هیچ کسی نیاز نیست داشته باشی. خودتی و خدای خودت و کدال خودت و شرکت های خودت.
و این واقعا لذت بخشه و یه موهبت الهی است که شما توانایی حذف یا ورود به یک رابطه رو با یه فردی داری و خودت میتونی انتخاب بکنی و بسیار بسیار قشنگه، هم به کشور کمک میکنه، هم به خودت، هم به همه چیز و مباحث مربوط به مالیات و بیمه و امثال هم نداره و خیلی راحت و بی‌درسه شست‌رفته و مرتب و قانونی. امیدوارم همیشه بهترین ها نصیبتون بشه. موفق باشید، خوشحال باشید، خوشبخت باشید. عزیزمید، خدا نگهدار. خدا حافظ. خدا حافظ.